درود خدمت شما. در جلسه دیگه ای از آموزش طراحی مدار پیشرفته در خدمتتون هستیم و در این جلسه هم موارد بسیار مهمی رو قرار هستش که شروع بکنیم و بهتون یاد بدیم. از این جلسه به بعد شما یاد میگیرید که چطور مدارات SMD رو هم طراحی بکنید و با مفهوم بسیار بسیار مهم و کاربردی وایا آشنا میشید که توی طراحی مدارات خیلی مهم هستش. خصوصا زمانی که قرار هست مدار ما ترکیبی از SMD و دیپ باشه که اگر از وایا استفاده نکنید و ندونید وایا چی هست تقریبا نمیتونید کاری از پیش ببرید که از این جلسه به بعد قرار هست یاد بگیرید. در ابتدا کارمون رو با ایجاد پروژه تو آلتیوم شروع میکنیم. حالا با آلتیوم و نحوه ایجاد پروژه تو جلسه قبلی هم آشنا شدید ولی اینجا بیشتر ادامه میدیم. اگر یادتون باشه و تمرین کرده باشید در جلسه قبلی ما یک مدار ماژول رله طراحی کردیم و در این جلسه هم میخوایم روی همون ماژول رله کار بکنیم، ولی با این تفاوت که توی جلسه قبلی ما ماژول رله دیپ طراحی کردیم، یعنی در واقع مدار ما از نوع مدار دیپ بود و همه قطعاتش هم دیپ بودش. ولی خب میدونی که توی بازار ماژولای رله به صورت SMD هستن که شکل زیباتری دارن، مثل تصویری که در اینجا میبینید و ما هم میخوایم که از این مدل ماژولای رله طراحی بکنیم. برای همین در این جلسه میخوایم که همون ماژول رله رو به صورت SMD هم طراحی بکنیم. چون توی جلسه قبلی ما دیپ رو طراحی کردیم و اینجا هم قرار است SMD طراحی بکنیم، نتیجه این که شما هر دو تا پروژه رو در اختیار خواهید داشت و میتونید به راحتی تمرین بکنید و اونها رو هم تولید بکنید. خب بریم سراغ ایجاد پروژه. همونطور که یاد گرفتید در ابتدا میایم بخش شماتیک رو ایجاد میکنیم به این صورت و بعدش اینجا راست کلیک میکنیم و اسم پروژه‌مون رو انتخاب میکنیم. یه اسمی براش در نظر میگیریم که من میذارم ماژول رله SMD. بعدش میایم پروژه رو در جایی که میخوایم ذخیره میکنیم و اسم پوشه‌ای هم که پروژه رو میخوایم توش بذاریم همون اسم خود فایل ها قرار میدیم. در اینجا یک پوشه میسازم و این پوشه رو انتخاب میکنم، پروژه رو در اینجا ذخیره میکنم. بعدش برای ادامه کار دوباره PCB رو انتخاب میکنیم تا اینجا PCB هم برامون ساخته بشه. همین PCB رو هم دقیقاً به همین شکل اسم گذاری و ذخیره میکنیم و اینجا هم اسمش رو میذاریم و در داخل همون فولدر قرار میدیم و سیو رو میزنیم. در اینجا مشاهده کردید که مثل سری قبل ما دو تا بخش داریم، یکی مربوط به شماتیک، یکی مربوط به PCB. حالا یک ترفندی هم میخوام بهتون یاد بدم. این در صورتیه که مدار شما دقیقاً مشابه هستش و فقط حالت SMD دیپش قرار است فرق بکنه. ببینید خب اگر شما قرار هستش که یک مدار تازه طراحی بکنید، همونطور که توی جلسه قبلی یاد گرفتید، حتما باید بخش شماتیک رو آماده بکنید به این صورت و بیایید مدارتون رو در بخش شماتیک کامل پیاده بکنید. ولی بعضی موقع‌ها شما مداری که طراحی میکنید رو فقط میخواید یک تغییرات جزئی روش بدید و یا یه تغییراتی که خیلی در نوع قطعات و تعداد قطعات قرار نیست فرق بکنه. خب فقط اینکه شاید مثلا قطعش از نوع دیپ به SMD بخواد تغییر بکنه ولی تعداد قطعات و نوع قطعات همونه. مثلا یه دونه ترانزیستور، دو تا مقاومت، یه دونه رله است، قرار هست همه تعدادها یکی باشه. اینجا برای صرفه‌جویی در وقت میتونید یه کار انجام بدید که ترفند خوبی هستش که الان میخوام بهتون بگم که مربوط به این بخش شماتیک میشه. حالا چطور؟ ما چون قبلا تو جلسه قبلی اومدیم مدار ماژول رله خودمون رو طراحی کردیم، تو بخش شماتیک کامل پیاده کردیم، دیگه لازم نیست از اول دوباره اینجا همون مدار ماژول رله رو پیاده بکنیم و فقط باید بریم نوع PCBش رو تغییر بدیم. به همین دلیل شما میتونید وارد پوشه‌ای بشید که فایل‌های جلسه قبل رو توش ذخیره کردیم که میبینید اینجا هستش و اون بخشی که مربوط به شماتیک هست، یعنی این فایل رو کپی بکنید بیارید توی پوشه فایل جدید و این قبلی رو از اینجا حذف بکنید و اونی که کپی کردید رو در اینجا پیست بکنید، منتها اسمش رو باید تغییر بدید و بذارید هم اسم این فایل جدید که من در اینجا میبینید که این کار انجام دادم، رینیم میکنم و اسمش رو میذارم رله ماژول SMD که شد هم اسم فایل جدیدم. حالا این پنجره رو که فایل جدید ایجاد کرده بودن رو میبندم و بعدش چیکار میکنم؟ میام روی این فایل دابل کلیک میکنم تا توسط آلتیوم باز بشه و میبینید که همین پنجره‌ای که ما سری قبل طراحی کردیم در اینجا قرار گرفت و فایلش هم باز شد. چون دقیقاً مدار ما قرار هست همین باشه و هیچ تفاوتی نخواهد داشت به غیر از اینکه قطعاتش رو می‌خوایم SMD بکنیم و مبحث وایه ها رو پیش بکشیم و شما با اونها آشنا بشید. پس یعنی مدار ما دقیقاً همین خواهد بود و دیگه نیاز نیست وقت بذارم از اول
مداری که دقیقاً همین هست رو پیاده بکنم. خب پس الان می‌بینید که به شدت توی وقتمون صرفه‌جویی شد و الان فقط میریم سراغ بحث PCBش. حالا که می‌خوایم وارد بخش PCB ها بشیم، در اینجا دیگه موارد مهم هستش و از اینجا به دقت گوش بکنید تا بدونید که وایا چی هستش. ولی قبل از شروع کار می‌خوام که شما رو با وایا بیشتر و بهتر آشنا بکنم تا اصلا بدونید که وایا چی هستن که انقدر اسمش رو میاریم و میگیم که خیلی مهمه. در اینجا شما تصویر یک مدار الکترونیکی رو می‌بینید که سوراخ‌های روی مدار به این صورت وجود داره که بخش‌های مختلف رو با هم متصل کرده و می‌بینید که اینجا هم نوشته شده وایا و نحوه نوشتنش به این صورته. خب از نوع چیدمان این سوراخ‌ها که حالت بی‌نظم هم دارن، یعنی توی سرتاسر مدار پراکنده هستن، میتونید متوجه بشید که این سوراخ‌ها جای پایه قطعات نیست. پس چرا روی همه مدارات وجود دارن؟ اگر هم تا الان مشاهده نکردید، پیشنهاد میکنم از این پس مدارات رو با دقت بررسی کنید. خواهید دید که کلی از این ارتباطات و سوراخ‌هایی که به این صورت قرار گرفته روی سرتاسر مدار وجود داره. حتی زیر قطعات، مثلا یه آیسی رو بردارید شاید زیرش کلی از این سوراخ‌ها وجود داشته باشه. و همونطور که در اینجا می‌بینید پراکنده هستش توی بخش‌های مختلف بورد. خب اینا کارشون چیه؟ زمانی که ما نیاز میشه که بیایم دو سمت مدار رو به هم متصل بکنیم و مدارمون رو دو رو بسازیم، مثل مداری که در اینجا می‌خوایم طراحی بکنیم، یعنی ترکیبی از دیپ و SMD باشه، خب این ارتباطات رو چه شکلی باید ایجاد بکنیم؟ ما که نمیتونیم بیایم از کنار مدار سیم بکشیم و در واقع بیایم ارتباطات دو سمت مدار رو وقتی مدارمون دو رو هست با سیم برقرار بکنیم. پس از داخل خود مدار به نوعی باید تونل زنی بکنیم، از این سمتش مثلا به سمت دیگه‌اش، مثلا از سمت تاپ لیر به سمت باتن لیر ما باید یه جور تونل زنی داشته باشیم که این تونل زنی اسمش وایا هستش. در واقع همونطور که تو این یکی تصویر می‌بینید، تونل زنی به نوعی یک ارتباط و اتصال بین دو سمت مدار هستش. مثلا اگر این سمت رو یک روی مدار در نظر بگیریم و سمت دیگر رو روی دیگه مدار، به این صورت داخل مدار میان ارتباط ایجاد میکنن شبیه جای پایه است که خب این ارتباط جنسش از همون مس هستش و میاد بخشای مختلف مدار رو و پایه‌های قطعات مختلف در دو روی مدار رو با هم ارتباط میده. مثلا اگر ما در اینجا یک ترانزیستور داشته باشیم که قرار هست پایه‌اش در اون سمت بورد به پایه مثلا آیسی متصل بشه، باید از وایا استفاده بکنیم و وایا این کار رو برای ما انجام میده. برای مثال این شماتیک رو نگاه بکنید. در واقع این شماتیک که این شکلی میبینید مثل اینه که ما اومدیم زوم خیلی شدیدی انجام دادیم روی لبه PCB. مثلا این PCB رو اگه اینجوری در نظر بگیریم، اگه اون رو بیایم بزرگ نمایی بکنیم، لبهش میشه به این صورت. وقتی که ما میخوایم از PCB های دو لایه یا چند لایه یا دو رو یا چند رو استفاده بکنیم، وقتی که ما از PCB میخوایم استفاده بکنیم یا بیایم PCB طراحی بکنیم که دو تا رو داره، یعنی یک تاپ لیر داره و یک باتن لیر، بهش میگم PCB دو رو. ولی وقتی که یک PCB پیچیده خواهیم داشت، مثلا مداراتی که مادربردها دارن و قرار هست چندین لایه داشته باشه، دیگه بهش نمیگن PCB مثلا 5 رو، بهش میگن PCB 5 لایه. به این خیلی توجه بکنید، خیلی مسئله مهمیه. پس ما مدارات یا PCB های دو رو داریم و چند لایه. چند رو دیگه بهش نمیگن، از 3 تا به بالا ما دیگه چند رو نداریم، یعنی 3 مداری به اسم مدار 3 رو نداریم. پس به این مورد خیلی توجه بکنید که مسئله حرفه‌ای هستش و وقتی که شما با حرفه‌ای‌ها صحبت بکنید قطعاً با این اصطلاحات بیشتر برخورد میکنید. خود وایاها به چند دسته تقسیم میشن. وقتی که مدار ما قرار هست چند لایه باشه، مثلا 3-4 لایه به بالا باشه، نوع وایاهایی که براش طراحی میشه هم متفاوته. مثلا میبینید این یک وایا، مثلا اینجا رو تاپ لیر در نظر میگیریم، اینجا رو پایین مدار رو باتن لیر و لایه‌های داخلش هم که خب میبینیم وجود دارن. بعضی موقع لازم هستش که ما در یک مدار چند لایه از بخش تاپ لیر تا باتن لیر رو ارتباط داشته باشیم و اکثرا این ارتباطات رو اگر مدار ما چند لایه باشه، ارتباط بلند رو که تاپ و باتن رو و تمام لایه ها رو به هم متصل کرده رو GND در نظر میگیرن، چون GND یا سمت منفی مدار در سرتاسر مدار، چه تاپ لیر چه باتن لیر و لایه‌های داخلی مدار باید وجود داشته باشه و در واقع ما GND رو همه جا داشته باشیم. بنابراین توی مدارات چند لایه میان وایا رو به این صورت بلند در نظر میگیرن. میبینید این یک وایای بسیار بلند هستش و همونطور که میبینید توی لایه‌های زیرین هم به بخش‌های مختلف مدار وصله. نوع دیگه از وایه‌ها هستش که تاپ لیر و باتن لیر رو باهاش کاری نداره
و میخواد دو تا لایه درون رو به هم وصل کنه که از این نوع وایه ها هم در اینجا استفاده میکنن که خب همه این طراحی‌ها رو یاد خواهید گرفت رفته و از این جلسه هم شروع داریم میکنیم. نوع دیگه از وایه ها هستش که مثلا تاپ لایر رو میخواد به یه لایه زیرین تر وصل بکنه که معمولا این مدل وایه ها مربوط به در واقع ارتباط یک قطعه‌ای که توی تاپ لایر هست به جی ان دی مدار هست، ولی از لایه زیرین نه از لایه بالایی، و کلا یک ساختار این شکلی داره. میبینید در اینجا هم نوشته شده. و نوع دیگه ای از وایه هم داریم که در این جلسه قرار هست بیشتر ازش استفاده بکنیم، بهش میگن وایه هایی که فقط میان دو روی مدار رو متصل میکنن و توی مدارات دو رو ازش استفاده میشه. وقتی که ما میخوایم پی سی بی یا دو رو طراحی بکنیم، یعنی دو رو ساده که بخش دیپ و اس ام دی رو به هم متصل بکنن، از این مدل وایه ها استفاده میشه که میبینید این سمت مدار رو یعنی تاپ لایر رو به باتن لایر متصل میکنه. میشه گفت این مدل وایه از ساده ترین نوع وایه هستش که توی خیلی از مدارات استفاده میشه. حالا موضوع دیگه‌ای که در رابطه با وایه وجود داره اینه که در خیلی از موارد ما وقتی که وایه رو تعریف میکنیم، به غیر از اینکه قرار هست دو سمت مدار رو با هم ارتباط بده و دو تا قطعات یا چند تا قطعات مورد نظر رو با هم ارتباط بده، دیگه کار بیشتری باهاشون نداریم و هدف این هستش که از داخل مدار تونل زنی کرده باشه و ارتباط قطعات رو برقرار کرده باشه. به همین دلیل وقتی که از این مدل وایه می‌خوایم استفاده کنیم، یعنی هدفم این هستش زمانی که میایم سولدر ماسک رو، حالا با بحث سولدر ماسک آشنا میشین جلوتر، فعلا فقط اسمش رو یاد بگیرین. وقتی که میایم سولدر ماسک یا همون رنگ محافظ مدار رو میزنیم، میتونیم خود وایه رو هم پوشش بدیم، یعنی مثل این حالت و وایه هم پوشیده بشه و دیگه مثل تصویر قبل نیاد سوراخ‌های مدار دیده بشه. ولی بعضی موقع هم لازم هستش که وایه پوشیده نشه، چرا که ممکنه که روش سیمکشی یا لحیمکاری انجام بشه که البته روی وایه لحیمکاری انجام دادن بسیار بسیار بعیده و یه جورایی زمانی این کار رو انجام میدیم که مثلا اشتباهی در طراحی مدار پیش اومده و دیگه امکان این که یه تغییرات اساسی توی پی سی بی بدیم و از اول چاپ کنیم وجود نداره، ولی میتونیم اون مشکل کوچیک رو با یه سیمکشی ریز حل بکنیم. در این صورت نیاز میشه که خب روی دو تا یا چند تا وایه سیمکشی بکنیم، ولی تا حد امکان ما تلاش میکنیم که زمانی که سولدر ماسک رنگ محافظ میخوره روی وایه ها پوشیده بشه که باعث میشه که نویز مدارم کمتر بشه. حالا که با مفهوم وایه به خوبی آشنا شدید و دیگه میدونید که منظور چی هست، در اینجا میخوایم عملی تر وارد کار بشیم تا بهتر بدونید که چطور از وایه ها بعد استفاده بکنیم. کاری که انجام میدیم، در ابتدا میایم قطعاتمون رو شروع میکنیم به چیدن. قطعاتی که برای ماژول رله نیاز داریم این بار متفاوت خواهد بود. برخی قطعات ما دیپ هستن، برخی ها اسمبلی. مثلا در اینجا من رله رو انتخاب میکنم و نوع رله که انتخاب میکنم خود دیپ هستش، یعنی خود قطعه این ور برد قرار میگیره و پایه‌اش یه سمت دیگه لحیم میشه. این از رله. حالا مقاومت رو باید نوع SMD انتخاب بکنیم. ببینید قبلا ما میمدیم مقاومت رو دیپ انتخاب میکردیم دیگه، درسته در اینجا، ولی این بار میخوایم SMD انتخاب بکنیم. پس مقاومت SMD رو انتخاب میکنیم و در اینجا قرار میدیم. حالا در رابطه با پکیجاش هم میخوایم بهتون بگیم که چیکار بکنیم. حتی LED هم میخوایم انتخاب بکنیم دیگه SMD خواهد بود. میبینید چند مدل LED در اینجا وجود داره و پکیج هاشون رو هم در اینجا مشاهده میکنید. و شما میتونید هر کدوم از پکیج ها رو انتخاب بکنید که من پکیج 1206 رو پیشنهاد میدم. چون 12 البته خب این دیگه بستگی به مدارتون داره، یعنی شما میخواید مدارتون چقدر کوچیک‌تر بزرگتر باشه و امیدوارم تمرین کرده باشید و بحث پکیج ها هم دیگه یادتون مونده باشه، چون توی جلسات قبلتر چند جلسه قبلتر ما در رابطه با پکیج ها کامل صحبت کردیم و چیزی که صحبت شده رو دیگه تکرار نمی‌کنیم. و پکیج های مختلفی وجود داره. می‌بینید این شماره‌های آخر اینجا پکیج هاشون هستش، مثلا پکیج 3528، پکیج 5050، پکیج 57C و پکیج مختلف، ولی به صورت کلی پکیج 1206 پکیجی هستش که بیشترین استفاده رو داره و منم در اینجا 1206 رو قرار میدم. بعد از LED دیود هستش یا همون دایود که خب ما دیگه نوع دیپش رو نمیخوایم و دوباره اینجا نوع SMD رو انتخاب میکنیم. همونطور که در اینجا میبینید پکیج های ما هم 1206 هستش، یعنی ما در اینجا پکیج 1206 رو در نظر گرفتیم. ترانزیستورمون رو هم باید انتخاب بکنیم که در اینجا من میرم توی کتابخونه و دنبال ترانزیستور مناسب میگردم که خب در اینجا ما میخوایم 547 رو انتخاب بکنیم. پکیج ترانزیستور رو انتخاب میکنیم که SOT هستش و میبینید که در اینجا انتخاب شدش. حالا کلیک میکنم روی کتابخونه‌اش تا بتونم اد بکنم توی محیط و همونطور که میبینید در اینجا اد شدش داخل محیط و
کاملا مشاهده میکنید. خب پس ما رله رو آوردیم، مقاومت رو آوردیم، دیود رو هم در اینجا آوردیم و LED هم آوردیم، یعنی مقاومت LED و دیود و ترانزیستور و رله. بعدش ما نیاز به پایه های ترمینال داریم که خود ترمینال ها دیگه SMD نیستن، همه دیپ هستن و به کتابخونه سوکت و ترمینال ها میرم و در اینجا ترمینال سپین رو انتخاب میکنم. این از ترمینال سپین و اگر یادتون بوده باشه ما سوکت XH هم نیاز داشتیم، سوکتی که قرار هست تغذیه بردمون رو تامین بکنه. بخش سوکت ها میریم و XH سپین رو انتخاب میکنم، در اینجا یعنی پیداش میکنم، اینم XH سپین. خب حالا شروع میکنیم مدارم رو نهایی کردن. اولش که قرار هست ترمینال ما در اینجا به این صورت قرار بگیره و اگر یادتون بوده باشه ما میتونیم اسمم بذاریم که در اینجا من میذارم T1 یعنی ترمینال 1 و با گرفتن قطعه و زدن کلید اسپیس میتونیم قطعه رو به راحتی بچرخونیم و این موارد چون توی جلسه قبلی گفته شده اینجا دیگه تکرار نمی‌کنم ولی فقط حالت گذری میگم. به این صورت ما میایم چیکار می‌کنیم؟ رله رو در اینجا قرار میدیم و اسمش هم میذاریم RL1 که اشاره به رله شماره 1 داره. خب این از این و کاری که حالا باید بکنیم اینه که بیایم دیود رو هم در اینجا قرار بدیم. پس دیود رو که این هست در اینجا برمی‌داریم و میایم اینجا میذاریمش به این صورت و اسمش هم میذاریم D1. این شماره گذاری ها خیلی مهمه و به شدت باید بهش توجه بکنید. خب تا اینجا که انجام دادیم میایم بحث ترک ها رو بررسی میکنیم و سیم کشی رو یه جوری انجام میدیم، ترک کشی. خب وقتی که شما روی صفحه کلیک میکنید از بخش پلیس میتونید به ابزارهای مهم دسترسی داشته باشید. یکی از ابزارها و مواردی که خیلی باهاش سر و کار داریم ترک هستش که تو جلسه قبلی باهاش آشنا شدید ولی اینجا بیشتر اون رو خواهید شناخت و از اینجا هم دیگه یواش یواش وارد مبحث وایه ها میشیم. همونطور که میدونید در اینجا ترمینال و رله ما نوعش دیپ هستش. خب یعنی خود قطعه پایش در سمت باتن لیر لحیم میشه در حالی که خودش روی تاپ قرار میگیره. این در حالیه که این قطعه یا همون دیود ما کلن SMD هست و در سمت تاپ قرار میگیره و پایه‌ای نداره که بخواد رد بشه به سمت باتن. خب این یعنی که پایه های این رله اون وره برده ولی پایه های این قطعه ما، این دیود ما این وره برده. حالا اینا چطور قرار هست با هم در ارتباط باشن؟ میدونید که ما قرار هست رله رو به دیود هم متصل بکنیم دیگه. پس اینا قرار هست چطوری با هم ارتباط داشته باشن؟ اینجاست که بحث وایه ها یواش یواش پیش کشیده میشه و با ترک ها هم شروع میکنیم. از اونجایی که این سمت رله قرار هستش که ولتاژ و جریان زیادی رو عبور بده، مثلا 220 ولت یا 110 ولت رو عبور بده با جریان دست کم 1 آمپر تا 9 آمپر یا 10 آمپر رو قرار است عبور بده. حتی اگر شما رلی رو انتخاب بکنید که مثلا 15 آمپر پس یعنی که 15 آمپر از این بخش ممکنه عبور بکنه، جریان دهی داشته باشه. بنابراین ترک هایی که براش انتخاب میشه حتما باید خیلی قوی باشن و این توی اصول طراحی مدار خیلی خیلی مهمه و به شدت باید بهش توجه بکنید. اگر شما بیاید ترک های این ارتباطات و این بخش رو نازک و ضعیف در نظر بگیرید، نتیجتا این که ترک شما یا مدار شما کلا داغ میکنه زمانی که داره استفاده میشه و نمیتونه اون جریان دهی رو هدایت بکنه و منجر به سوختن و آتش سوزی میشه. به همین دلیل هستش که ترک ها بسیار مهمن که بستگی به ولتاژ و جریانی که قرار است عبور پیدا بکنه ازش چطوری باید ترک ها رو طراحی بکنید. من در اینجا اولین ارتباط و اتصال رو قرار میدم به این صورت، این ور رو هم به همین حالت و پایه وسط هم که خب قرار هست به پین وسط متصل بشه و از اونجایی که قرار هست این پایه ها به صورت دیپ نصب بشن، خود قطعه که خب در تاپ قرار میگیره یعنی سمت بالای مدار قرار میگیره ولی پایه ها زیر مدار لحیم میشه. بنابراین ترک ها هم که به پایه ها متصلن و قرار هست به باتن لیر وصل بشن هم باید باتن در نظر گرفته بشن. بنابراین روش که دابل کلیک بکنیم شما میتونید از این بخش باتن لیر رو انتخاب بکنید. همچنین برای این یکی ترک یعنی کلا برای قطعاتی که قرار است به صورت دیپ باشه ما باتن لیر انتخاب میکنیم. توجه بکنید خود قطعه رو یه وقت باتن لیر قرار ندید تا به شدت مدارتون اشتباه در میاد. مثلا اگر قطعه رو انتخاب بکنید میبینید که در اینجا هم تاپ و باتن داریم که اگر بزنم رو حالت باتن میبینید قطعه کلا میره اون ور برد، ولی ما میخوایم که خود قطعات تاپ لیر باشه. میبینید سوکت یا همون ترمینال در اینجا تاپ لیر هست، خود رله تاپ لیر هست، فقط ارتباطات یا ترک هاشون باتن هستش.
حالا که اومدیم سیمکش رو انجام دادیم، میایم ضخامت ترک ها رو زیاد میکنیم. یعنی ترک رو روش دابل کلیک میکنیم تا پنجره پروپرتیز باز بشه و ضخامتشون رو در اینجا میذارم 2.5 میلیمتر و میبینید که بسیار بسیار ضخیم شدش. و اینجا میبینید که یک دایره مانندی هستش. میتونم روی دایره مانند وایسم و بکشم بچسبونم به پایه که ارتباطمون قوی باشه. همین کار رو با ترک های دیگه هم انجام میدم. یعنی میکنم 2.5 میلیمتر. این رو هم کپی میکنم که دیگه هر بار ننویسم و فقط بیام پیست بکنم. خب اینم از این و ترک بعدی هم به همین صورت. الان ترک های ما تقریبا قوی شدن و در سمت تاپ لیر هم هستن. ولی یک مشکلی که وجود داره اینه که خب فقط یک لایه و یک روی برد ترک کشی شده. این در حالیه که شاید حتی همون یک لایه یا یک رو هم پاسخگو نباشه. زمانی که شما جا داشته باشید برای ترک و از اون ترک هم قرار هست جریان زیادی عبور پیدا بکنه، اشکالی نداره که ضخامت رو باز هم بیشتر بکنید. چون ما در اینجا جا داریم، من به جای 2 میلیمتر یا 2.5 میلیمتری که در اینجا قرار دادم، میام ترک رو میکنم 4 میلیمتر. میبینید چقدر ضخیم شد؟ این یکی رو هم به همین صورت میام میکنم 4 میلیمتر و این رو هم باز 4 میلیمتر قرار میدم. میبینید ارتباطاتش بسیار بسیار قوی شده و از اونجایی که پهنای این ترک‌های این بخش زیاد هستش و پوشش کاملی هم اطراف پایه ها رو داده، دیگه میتونه جریانات بیشتری رو هم عبور بده. ولی بعضی موقع ها شاید حتی با اینکه ضخامت رو زیاد میکنیم بازم یک رو کافی نباشه و بهتره که از دو روی مدار استفاده بکنیم برای جریان دهی و عبور جریان این بخش، چون همونطوری گفته شد این بخش جریان زیادی عبور قراره بده. بنابراین دوباره کاری که میکنیم اینه، میایم ترک رو انتخاب میکنیم، اینجا رو ترک کشی میکنیم. دقت کنید این بار قرمز هستش، یعنی همچنان تاپ لیره و این سمت هم دوباره ترک تاپ لیر میکشیم و این سمت هم مثل همون اول که کار رو انجام دادیم. و چیکار میکنیم؟ میایم ترک ها رو انتخاب میکنیم و این یکی ها رو هم 4 میلیمتر قرار میدیم. این 4 رو هم من اینجا کپی کنم که فقط پیست بکنم. میبینید اینم بزرگ شده اندازش و میکشیم، میایم دقیقاً رو آبی قرارش میدیم. این یکی هم به همین صورت 4 میلیمتر و این یکی هم به همین حالت. اگر دقت کنید اتفاقی که در اینجا افتاد اینه که هم اون سمت برد، چون برد ما دیگه قرار هست دو رو باشه. یه چیز که باید بدونید الان دیگه ما داریم برد دو رو طراحی میکنیم، یعنی مدار ماژول رلی ما قرار هست دو رو باشه. پس در اینجا الان هم سمت تاپ لیر هم سمت باتن لیر دقیقاً روی هم دو تا مسیر کشیده شده و دو تا ترک کشیده شده که موازی هم هستن و هر دوتاشون به یک پایه ها وصلن. یعنی منظور هر دوتاشون هر دو سمت رو میگم، چون اینجا که ما 3 تا کلا پایه داریم. یعنی اینجا دو سمت مدار، یعنی دو روی مدار ترک کشی شده، اینجا هم دو روی مدار و اینجا هم دو روی مدار. این باعث میشه که این بخش مدار به شدت توانمند باشه و چون مس ضخیمی داره، هر دو لایه هم مس کشی شده، یه جور سیم کشی شده، بنابراین دیگه به راحتی میتونه جریان رو عبور بده و جریانی که رله قرار هست عبور بده رو مدار ما هم از عهدهش برمیاد. نتیجه این که وقتی که مدار روشن میشه و از این مدار استفاده میشه، دیگه این بخش داغ نمیکنن و باعث سوختن نمیشن. اگر شما مثلا دیدید که این بخش رو میخواید متصل بکنید ولی مشکلاتی تو حرکت دادنش دارید، میتونید ترک اضافه بکنید، از این نظر مشکل نیست. ولی سعی کنید که این ترک ها رو مساوی در بیارید. مثلا الان میبینید این کشیده نمیشه. البته اینو علت داره، حالا تو آینده به این مسئله میپردازیم، ولی خب برای راحتی کار و سریع شدن کار شما میتونید به این راحتی این کار انجام بدید. یه ترک اینجا بذارید، یه ترک هم اینجا به این صورت و اونا رو هم بیاین ضخامتش رو زیاد بکنید و این ترک ها رو بردارید بذارید دقیقاً اینجا که بتونه پوشش بده. این بخشایی که کشیده نشد رو میبینید خیلی تمیز در میاد و خب پروژه رو ذخیره میکنیم. میبینید دقیقاً یک مدار بسیار قدرتمندی در اومد که هر دو سمت رو پوشش داده. حالا اگر ما یه دید سه بعدی بهش داشته باشیم، کمی ترمینال رو بالا میکشم، یعنی یه جوری وسط قرار بگیره به این صورت و میام یه دید سه بعدی میگیریم ازش تا ببینیم به چه صورته. ببینید در اینجا یه زوم آوت میکنم، فعلا کاری با قطعات دیگه نداریم. خب همونطور که میبینید اگر من زوم بکنم در اینجا ترک هایی که کشیدیم خیلی قوی هستن. من یه مدار رو میچرخونم یه بار دیگه هم نگاه بکنید این سمت، میبینید اینا ترک های ما قرار هست باشن. میبینید چقدر قوی ان، پایه‌های دیپ قطعات هستش. ببینید در اینجا خود قطعه بالا قرار گرفته و پایه‌هاش رد شده پایین که همون حالت دیپ هستش، ولی ترک هایی که داریم در اینجا خیلی قویه. یه اینجوری میچرخونم تا بتونید منظور رو بهتر درک کنید. ببینید ضخامت در اینجا کاملا میتونه
مشخص بشه. میبینید ضخامت لایه‌هامون رو یه لایه بالا داریم و یه لایه پایین. بازم میچرخونم ببینید اگر بخوایم از بغل نگاه بکنیم میبینید یه لایه بالا یه لایه پایین که وصل شدن به پایه ها. با همین باعث میشه که ارتباط این بخش که قرار جریان زیاد رد بشه خیلی قوی باشه و دیگه مشکلی از بابت داغ کردن نداشته باشه. خب مدار رو به حالت اول برمیگردونم و وارد حالت دو بعدی میشیم. خب در اینجا پس ما ترک‌ها رو برای بخش جریان بالا کشیدیم و به درستی پیاده شد. حالا موضوعی که وجود داره اینه که از اینجا بعد بحث وایه ها شروع میشه دیگه، یواش یواش بعد یاد بگیرید. درسته که ما الان اومدیم باتن لیر و تاپ لیر رو هر دو سمت و ترک کشیدیم، ولی خب این ترک هایی که تاپ لیر هستن به هیچ عنوان به پایه ها وصل نیستن، یعنی عملا اینجا بیفایده است. چرا که چون پایه قطعه ما فقط به باتن لیر ارتباط داره. از اونجایی که خود قطعه دیپ هستش پایه‌اش رد شده رفته اونور به باتن لیر، یعنی همون بخش آبی متصله، به بخش قرمز متصل نیست. پس چطوری قرار هستش که این سمت تاپ لیر بیاد کمک باتن لیر باشه برای عبور جریان دهی؟ اینجاست که همونطور که گفته شد ما باید با استفاده از وایه ها که قبلتر توضیح دادم دو سمت مدار رو با هم ارتباط بدیم، یعنی بیایم این سمت قرمز که تاپ لیر هست رو به ترک های آبی که باتن لیر هست ارتباط بدیم، انگار که بینشون سیم کشی انجام بخوایم بدیم. در اینجا وقتی که کلیک بکنید، یعنی کلا هر جای آلتیوم فرق نمی‌کنه، کلیک بکنید به همون ابزارهای پلیس که دسترسی پیدا می‌کنید، یه گزینه‌ای داریم به اسم وایا، می‌بینید در اینجا که خیلی شبیه پده ولی خب یه علامت اینجوری داره. روی وایا که کلیک بکنید یک همچین حالتی داره. ببینید برای اینکه تفاوتش هم حتی توی آلتیوم بهتون نشون بدم اینه، ما وقتی که وایا رو انتخاب می‌کنیم یه چیز شبیه پد بهمون میده و اینجا قرارش میدم، و وقتی هم که پد رو انتخاب می‌کنیم تفاوتش کاملا مشخصه. می‌بینید پد این شکلیه و وایا به این صورت، یعنی پد داخلش سبزه یا حتی رنگ دیگه میتونه باشه، وایا قهوه‌ای، متفاوت شدن از هم دیگه که شما بتونید تشخیص بدید. پس هر دوتا رو فعلا پاک میکنم که تفاوت ظاهرشون رو ببینید. حالا وایا ها رو چجوری استفاده میکنیم؟ چون همونطوری که گفته شد ما قرار است بین تاپ لیر و باتن لیر تونل زنی بکنیم، بنابراین میایم به این صورت برای این مدار البته وایا رو به همچین حالتی قرار میدیم، یه دونه اینجا میذاریم یه دونه اینجا میذاریم و میبینید تعداد وایه هایی رو به هم دیگه متصل میکنیم و دوباره میایم اینجا چند تا وایا به این صورت قرار میدیم و اینجا هم به همین حالت. ببینید کنار پایه سعی کنید که به پایه نچسبه، چون بخش پایه ها مهم هستش که بدون ایراد باقی بمونن. البته وایا ایراد نیست، منظورم که دیگه سوراخ‌کارشون زیاد نشه. با این وایه ها رو اینجوری قرار میدیم. حالا بهتونم تو حالت سه‌بعدی نشون میدم چه اتفاقی افتاده با این کاری که انجام دادیم. حالا که ما وایه ها رو به این صورت در اینجا قرار دادیم، اینا رو هم یه خورده عقب میکشم وایه رو. خب در اینجا یه تنظیمات کوچیکی انجام میدم برای بردمون، اینو اینجا و باتن لیر هم یه خورده میکشم عقب که بعداً اتصالی پیش نیاد و وایه ها رو دوباره قرار میدم. در واقع با قرار دادن وایه ها به این صورت یعنی اومدیم ما این ترک تاپ لیر رو، این بخشش رو با استفاده از وایه و ترک باتن لیر متصل کردیم و همین کار رو برای تک تک بخش‌های پایه ها انجام دادیم. حالا میریم تو بخش دید سه‌بعدی و مدار رو کمی میچرخونم و زوم میکنم تا بهتر بتونید ببینید که چه اتفاقی افتاده. همونطور که میبینید در اینجا ترک ها به صورت عادی و بدون وایه با هم ارتباطی ندارن. اگر من بچرخونم و بازم زوم بکنم میبینید که به تنهایی ارتباطی با هم نداشتن. میبینید این در واقع این بخش، بذارید من بهتر بچرخونم چون خیلی مهمه که اینا رو خوب بدونید. ببینید این پایه قطعات هستش که میبینید فقط رد شده رفته، ولی این حالتی هستش که وایه ها به وجود آورده. میبینید ارتباطات رو، ببینید من وقتی که میچرخونم این وایه ها رو ببینید در اینجا این سمت برد رو که تاپ لیر هست رو اومده به باتن لیر متصل کرده. ببینید باتن لیر و تاپ لیر هر دو سمت ترک ها، اینا میبینید این دایره مانند ترک ها هستن، با استفاده از این وایه ها به هم وصل شدن، انگار که سیم کشی شدن و تونل زنی اتفاق افتاده و همین باعث شده که ارتباط دو تا ترک ها دیگه با هم برقرار بشه. حالا هر چقدر کیفیت و چیدمان وایه ها رو شما بهتر انجام بدید، اتفاقی که میفته اینه که خب باتن لیر و تاپ لیر به بهترین شکل میتونن با هم ارتباط داشته باشن و ارتباط قوی باعث پایداری مدار میشه. با حالت دو بعدی برمیگردیم در اینجا و خب میبینید که این شد بخش مدار ما و شما اولین آشناییتون رو با وایه ها پیدا کردید. در اینجا وایه ها چقدر مهم هستن و چقدر میتونن کمک بکنن. حالا میایم ادامه سیم کشی و مسیرمون رو انجام میدیم. در اینجا میایم ترک تغذیه
رله رو وصل میکنیم. ترک های تغذیه هم به این صورت هستش. تا اینجا ترک رو میکشیم و میذاریم و ترک بعدی رو هم به این صورت میکشیم و در اینجا قرار میدیم. خب همونطور که گفته شد این دوتا پایه ها اتصالشون دیپ هستش. این در حالیه که این بخش و این دیود ما قرار هست روی تاپ مدار وصل بشه، یعنی این بخش قرار است رو باطن لحیم کاری بشه، این روی تاپ. حالا چطور اینا رو ارتباط میدیم؟ دوباره با وایه ها. از اونجایی که این پایه رله ها قرار هست روی باطن لیر لحیم کاری بشه، طبیعتا پس ترکش رو باطن لیر قرار میدیم. این رو هم باطن لیر قرار میدم و خب ضخامت ترک ها رو هم میایم تعیین میکنیم. این ترک ها از اونجایی که جریان و ولتاژ خیلی زیادی ازشون عبور نمیکنه، برعکس ترک های قبلی خیلی ضخامت کمی لازم دارن. 1 میلیمتر براشون کافیه. تازه 1 میلیمتر هم حتی زیاده، ولی برای اینکه دیگه مدار ما 100% پایدار باشه من 1 میلیمتر انتخاب میکنم. در اینجا 1 میلیمتر و اینم 1 میلیمتر. اگر ما حالا همین رو ترک رو بکشیم بخوایم به این قطعه متصل بکنیم، زمانی که بخوایم قطعه رو نصب بکنیم به مشکل میخوریم و زمانی که مدار رو بخوایم چاپ بکنیم، چون این ترک در سمت باطن هستش ولی قطعه ما در سمت تاپ. دوباره اینجا از وایه استفاده میکنیم. چطور؟ میایم راست کلیک میکنیم و یه وایه برمی‌داریم. یکیشو اینجا قرار میدیم، یکیشو هم اینجا. توجه کنید که وایه ها درسته که شبیه حفره هستن ولی به هیچ عنوان مزاحمتی در لحیم کاری ندارن. حالا شما وقتی که مدار رو چاپ بکنید به صورت واضح خواهید دید، یعنی حتی اینجا هم قرار بدید اصلا نمیفته روی رله، گیریم هم اصلا بیفته زیر رله. ما کاری با وایه نداریم، فقط قرار هست دو سمت برد، یعنی دو روی برد رو برای ما ارتباطش رو ایجاد بکنه. حتی شما اگر وایه رو بکشید زیر رله هم بذارید اینجا هیچ فرقی نداره. حتی برای زیبایی مدار میتونید این کار رو هم انجام بدید. بخواید مثلا وایه ها زیاد دیده نشه، خیلی شیک‌تر در بیاد، میتونید این کار رو انجام بدید. مثلا زیر رله قرار دادم چون رله میاد روش قرار میگیره. میبینید که این سمت در واقع اومده سمت باطن لیر به وایه وصل شده. حالا وایه این ارتباط رو به روی برد ما هم برقرار کرده. پس ما میایم ترک بعدی رو تاپ میکشیم، یعنی تاپ لیر قرار میدیم به این صورت و همین کار رو با این یکی هم انجام میدیم که باعث میشه مدار خیلی شیک در بیاد و تمیز باشه. این رو هم ضخامتش رو همون 1 میلیمتر میذاریم چون زیاد نمیخواد باشه و این یکی ترک رو میکشیم و به قطعه وصل میکنیم. حالا دیگه این قطعه ما با پایه در ارتباط مستقیم است. انگار که مستقیما اومدیم مثلا مدار قبلی که دیپ بود مستقیما وصلشون کردیم. این وایه ها اومدن ارتباط رو برای ما ایجاد کردن، ارتباط اون سمت رو یعنی تاپ لیر رو با باطن لیر برقرار کردن. دقیقاً مثل اینونه که ما اومدیم از سمت تاپ یعنی از زیر برد مسیر رو آوردیم، از زیر برد یه سیم کشیدیم به روی برد و از سیم رو ادامه دادیم چسبوندیم به قطعه. دقیقاً یک همچین حالتیه. ببینید وایه ها چقدر کار رو راحت میکنه. حالا اگر وایه وجود نداشت و تکنولوژی وایه به وجود نمیومد، مجبور بودیم مسیرها رو سیم بکشیم یا جامپر بزنیم که به شدت کار رو سخت میکرد و در واقع نویز مدار رو بالا میبرد. از نظر قیافه و ظاهرم مدار رو زشت میکرد چون کلی سیم بعد میکشیدیم که بخوایم بخشای مختلف مدار رو ارتباطش رو برقرار کنیم. و مهمتر این که توی مدارات پیچیده تر هم که دیگه عملا امکان پذیر نبود. به خاطر همین قدیما مدارات خیلی بزرگ بود و کلی سیم کشی و جامپر کشی و اینجور چیزا داشت. به دلیل اینکه خب تکنولوژی ضعیف‌تر بود، وایه‌هایی به این صورت قدرتمند نمیشد زد و مجبور بودن که برای هر بخش یک مدار مختص خودش رو بسازن و مدار رو بیان با سوکت با هم ارتباط بدن. ولی خب این وایه و تکنولوژی اینطوری کار رو راحت تر کرده. این از این و دیدید که وایه چقدر کار رو راحت میکنه و در اینجا تونستیم ما مسیرمون رو قرار بدیم به این حالت. حالا نوبت میرسه به قرار دادن LED مون. یه LED هم ما می‌خوایم بذاریم که زمانی که مدار روشن میشه مشخص بشه و همینطور مقاومت. خب LED که انتخاب کردیم در اینجا اسمش رو هم میذاریم LED که مشخص بشه چی هستش. حتی میتونیم بذارین اسمش رو مثلا اگه بخواید خیلی دقیق‌تر باشه CLED که اشاره به چنل LED داره، یعنی LED کانال. و خواستید که خیلی هم جا نگیره اندازه‌اش هم میتونید کوچیک‌تر بکنید. من اندازه نوشته‌اش رو مثلا می‌کنم 1 میلیمتر و این LED رو هم میام در اینجا قرار میدم کنار رله و این دیود رو هم میام اینجا قرار میدم D1 رو که تداخلی با LED نداشته باشه. این CLED نشون دهنده کانال در واقع LED هستش، یعنی چنل LED. خب مورد بعدی که ما بعد قرار بدیم ترانزیستور هستش. ترانزیستوری هم که انتخاب کردیم نوع SMD هست. در اینجا میبینید خود ترانزیستور هم SMD قرار میدیم و اسمش رو میذاریم Q1 که اشاره به ترانزیستور ما داره. برای اینکه مدار من جمع و جور رو شیک در بیاد اندازه‌های نوشته هم کوچیک میکنیم 1
میلیمتر. میریم ببینیم که کتابخونه ترانزیستور و شماتیک چطوریه. ترانزیستوری که ما استفاده کردیم 547 هست دیگه، درسته؟ 547 SMD و پینزش رو میزنیم که بهمون نشون بده پایه‌اش به چه صورته. اگر این ترانزیستور 547 ما باشه، پس این پایه یعنی پایه بالا میشه کلکتور، پایه پایین این سمت میشه بیس و پایه بعدی امیتر. این پایه میشه کلکتور، پایه‌ای که قرار هست به رله وصل بشه. ترانزیستور رو میچرخونیم و در اینجا قرارش میدیم. البته من فکر میکنم این کتابخونه که اینجا دارم یه ایراداتی داره، چون میاد اینطوری نشون میده ترانزیستور رو، حالی که نباید اینطوری نشون بده. البته سعی میکنم یک کتابخونه بهتر جایگزین کنم. این به نظرم کتابخونه‌اش کمی ایراد داره. خب کتابخونه مناسب رو در اینجا پیدا کردم و دوباره اسمش رو Q1 قرار میدم. کتابخونه ترانزیستور قبلی ایراد داشت. خب همونطور که مشاهده کردید، پس این بخش یعنی اینجا میشه طبق شماتیک، اینجا میشه کلکتور و کلکتور هم قرار هست به سمت منفی در واقع رله یا پایه منفیش وصل بشه، که البته خب میدونید یعنی اینکه سمت آنود دیود، چون ولتاژ از اونجا میاد وارد پایه رله میشه و عبور پیدا میکنه به این سمت. پس ما در واقع اینجا رو، این سمت دیود رو به این بخش ترانزیستور متصل میکنیم. کم زوم میکنم تا بهتر بتونیم کار بکنیم. اسم ترانزیستور رو اینجا قرار میدم. حالا میایم ترک رو میکشم و دقت کنید این بار دیگه روی تاپ لیر داریم کار میکنیم. ترک رو به این صورت قرار میدم و میام ضخامتش رو هم تعیین میکنم. همونطور که میدونید ضخامت اینا رو، البته این دیگه 1 میلیمتر براش خیلی زیاده، همونطور که کاملا مشخصه. ببینید برای اینکه کمترش بکنید 0 نقطه مثلا 5 نیم میل میذارم که خب مشاهده میکنه اندازه مناسبیه و این رو هم همینطور 0.5 میشه نیم میلیمتر. برای این بخش کافیه و ترک رو میکشم و به این صورت به کلکتور و ترانزیستور متصل میکنم. حالا امیترش کدوم سمت بود؟ امیترش میشه این یکی پایه، یعنی اگر ما این رو اینجوری بچرخونیم پایه پایین میشه امیتر، یعنی این میشه امیتر که قرار است GND ما باشه و این پایه هم پایه بیس هستش. خب میدونیم که مقاومت رو باید به پایه بیس متصل بکنیم، درسته؟ بنابراین میایم چیکار میکنیم؟ مقاومتمون رو پیدا میکنیم. کجاست مقاومت؟ و مقاومت رو هم میذاریم اسمش رو R1. اسمش هم اندازش رو کوچیک میکنیم. اسمش رو میذاریم وسط که جمع و جورتر باشه و R1 رو هم میایم اینجا قرار میدیم. حالا LED رو کمی میتونیم بکشیم بالاتر. ببینید R1 هم اینجا قرار گرفت. یه خوردم کم ترانزیستور رو میکشیم اینورتر که جا بیشتر باز بشه. یه خوردم میکشیم عقب که دیود رو بعداً بتون راحت‌تر نصبش بکنیم. حالا میایم یه دید 3 بعدی فعلا میگیریم تا ببینیم چیکار کردیم. ببین اگر من زوم بکنم ببینید چه شکل تمیزتر و شیکی داره. جمع و جور و اصلا قابل مقایسه نیست با ماژول قبلی. کاملا کوچیک هستش و ترتمیز. خب برمیگردیم به حالت 2 بعدی و این شد LED ما. اینم مقاومت قرار هست به بیس متصل بشه. میایم با استفاده از ترک این سمت مقاومت رو به بیس متصل میکنیم. ضخامت ترک رو نیم میل قرار میدم در اینجا. یه زائده اضافی به وجود اومد، اینو پاک میکنم و وصلش میکنم به بیس، چون مقاومت باید به بیس وصل بشه دیگه. بعد ذخیره میکنم، مطمئن میشم یه بار دیگه اشتباه نکردم. بله این بیس هستش. تمام طراحی ما میبینیم که تاپ لیره و این بخش هم که امیتر قرار است به منفی مدار وصل بشه. حالا ما میایم چیکار میکنیم؟ سوکتمون رو هم وارد میکنیم و الان دیگه به سوکت هم نیاز داریم و این رو هم میام اینجا قرارش میدم و اسمش هم میذارم S این. حالا S این یا هر چیز دیگه. اندازه نوشته رو هم کوچیک میکنم و کمی حالا میبرم عقب‌تر برای اینکه بتونم جای نوشته داشته باشم. اصلا شما میتونید حتی اسمی هم برای سوکت نذارین، الزامی نیست. اگر چون این اسم مربوط به قطعات پاک نمیشه، اگه میخواین اسم نذارین کافیه یه نقطه بذارین و نقطه رو بکشین داخل خود قطعه مخفی کنین. بنابراین میام ترک رو میکشیم و پایه وسط رو که بیس هستش، یعنی به بیس ترانزیستور قراره وصل بشه از طریق مقاومت، رو وصل میکنیم به پایه وسط به این صورت و اینجا دوباره بحث وایه ها پیش میاد، چون این سوکت دیپ هستش ولی قرار است ما به یک قطعه SMD متصلش بکنیم. اولش میایم در اینجا ضخامت رو تعیین میکنیم، ضخامت ترک رو، و دوباره وایا قرار میدیم. نگاه کنید اینجا وایا قرار میدیم، اینجا هم وایا قرار میدیم، چون در هر حال قرار است تمام پایه ها به سمت تاپ مدار وصل بشه، در حالی که خود قطعه یعنی سوکت ما دیپ هستش و با باطن مدار خیلی کار داره. خب وایه ها رو به این صورت مرتب در اینجا قرارش میدیم و میبینید که ارتباطاتش هم با این قطعه ما کاملا برقراره. به این صورت اگر زوم بکنیم کاملا مشخصه. حالا میایم دوباره یک ترک ایجاد میکنیم
و اون ترک رو هم علاوه بر ضخامتش میکنیمش باتن لیر که این بار دیگه به این قطعه وصل میشه و خب چون بهتره که باتن لیر کمی ضخیم‌تر باشه اینو دیگه میتونیم 1 میلیمتر بذاریم به این حالت. و الان سوکت سیگنال ما متصل شد که سیگنال از اینجا وارد بشه از طریق مقاومت به بیس ترانزیستور میرسه. این پایه رو میکنیمش GND مدار. بنابراین دوباره ترک رو از سمت تاپ میکشیم به این وایا متصل میکنیم. خب نوعش هم که تاپ قرار باشه چون به تاپ مدار وصله و دقیقاً مثل این یکی میایم یک سمت باطن هم براش در نظر میگیریم. یه ترک دیگه میکشیم در اینجا و متصلش میکنیم به این وایا تا مدار ما کاملا تمیز و درست در بیاد. میبینید که کامل مدار متصل هستش. خب این از این و میایم ترک بعدی که باتن لیر رو هم میکشیم در اینجا. ضخامت 1 میلیمتر، نوعش هم باتن لیر و میکشیم به پایه متصلش میکنیم. توجه بکنید به چه صورت در اومد. وایه ها ببین چقدر کمک میکنن. حالا اگر این وایا نبود و یا شما بلد نبودید از وایه استفاده کنید بعد اینجا رو جامپر میزدید. ببین چقدر قیافه زشتی در میومد. خب حالا کاری دیگه که باید انجام بدیم اینه که بیایم سمت مثبت مدار یا تغذیه مدار رو متصل بکنیم. چیزی که وجود داره ما برای LED هم باز یه مقاومت نیاز داریم. بهتره که براش قرار بدیم. یا اصلا شاید 2 تا LED نیاز داشته باشیم. یکی LED مربوط به پاور و یکی هم مربوط به همون حالت کانال باشه. خب LED کانال هم که اینه. اندازه نوشتهش رو هم کوچیک کردیم. در اینجا قرارش میدیم. خب میام چیکار میکنیم؟ سمت مثبت مدار رو اول سیم کشیش رو انجام میدیم. ترک رو میاریم در اینجا و این ترک رو ضخامتش رو میذاریم 1 میل. و اینم میکنیمش باتن لیر وصل میشه به این وایا و دوباره ازش یه تاپ میکشیم و میبریم. همونطور که گفته شد چون ولتاژ کاری ما خیلی پایین هستش شما راحت میتونید ترک رو ضخیم نگیرید و نیازی هم به این کار نیست. من در اینجا دوباره نیم میلی رو برای این ترک قرار میدم. LED هم یه ذره میتونم بکشم بالا که مزاحمتی برای چیز نشه و وقتی که این رو به همین وایا وصل بکنم در اینجا یه جور شاهراه تور به وجود اومده. الان ولتاژ مثبت ما میاد به رله میرسه و از اینجا وارد دیود میشه و فرآیندش رو طی میکنه و دوباره میاد از این بخش وارد و خب وقتی که اینجا وارد بشه از این پایه از کویل عبور میکنه میاد از اینجا از طریق ترانزیستور به GND مدار وصل میشه و ترانزیستور هم که توسط سیگنال کنترل میشه. اینطوری مدار ما به درستی کار میکنه. حالا مونده LED رو باید درستش بکنیم. LED رو هم چیکار میکنیم؟ دوباره از وایا اینجا نیاز هست استفاده بکنیم. دوباره اینجا یه وایای دیگه قرار میدیم به این صورت. حالا میگم چرا وایا نیاز داریم. و خب این سمت LED ما سمت کاتود LED و این سمت هم آنود هستش. سمت کاتود LED رو باید به کلکتور و ترانزیستور یا به این پایه رله متصل بکنیم که مشترک باید بشن. میایم یک ترک کوچیک ایجاد میکنیم ولی قبل از اینکه ادامه بدیم و با ترک قاطی بشه این رو تبدیلش میکنیم به باتن لیر و از اونجا که باتن لیر ارتباطی با تاپ لیر نداره به راحتی ما بدون ایراد میتونیم بکشیم باتن لیر رو به این صورت و به این وایا وصلش بکنیم. دوست دارم که الگوی مدار رو خوب دنبال بکنید و یاد بگیرید و حسابی تمرین بکنید. ببینید وصل شد به این وایا، یعنی الان سمت کاتود این LED ما وصل شده به این پایه که با آنود دیود مشترکه و در نهایت به کلکتور و ترانزیستور متصل شده. خب حالا این بخش رو هم ما باید بیایم ترک قرار بدیم و سمت باتن و تاپ هم دوباره به هم وصل بشن. ببینید این ترک رو هم که اینجا بذارم به این صورت این ترک هم به وایا متصل شده و الان این LED ما هم کاملا با در واقع این بخش با کلکتور در ارتباطه. حالا باید برای LED هم بیایم مقاومت قرار بدیم که کار سخت نیست، کافیه که یه ذره حالا زیاد نه سوکت رو عقب‌تر ببریم و جا برای مقاومت هم ایجاد بکنیم. حالا میریم مقاومت رو در اینجا برمی‌داریم و یه مقاومت SMD انتخاب میکنیم و اسمش رو هم میذاریم R2. اندازه نوشتهش هم باید خیلی کوچیک بکنیم. خب این هم اسمش رو میذاریم داخل. این مقاومت رو هم اینجا قرار میدیم به این صورت. چون سوکت رو حرکت دادیم ترک ها رو هم اصلاح میکنیم چون نیازه اگه یه وقت چنین تغییراتی اتفاق افتاد ترک ها رو هم باید دوباره اصلاح بکنیم. ارتباطاتمون درست. در اینجا میایم مقاومت رو به دیود وصل میکنیم با استفاده از یک ترک تاپ لیر، چون همه قطعات SMD مون کلا تاپن دیگه، تاپ لیر هستن. به این صورت ارتباط برقرار میکنه و این سمت رو هم به مثبت مدار و به همون وایا متصلش میکنیم. ببینید این ترک رو از اینجا میاریم و به همین ورودی ولتاژمون وصل میکنیم. به این صورت الان LED ما هم اومد چیکار کرد؟ مقاومت مربوط به خودش رو دریافت کرده. الان دیگه دارای مقاومت هستش. R2 هم که مربوط به خب LED و نذاره LED بسوزه، چون LED خب 3 ولت هستن و ما در اینجا میخوایم 5 ولت بدیم.
یا حتی ممکن 12 ولت بدیم بستگی به رله. خب البته اوم مقاومت هم بستگی به ولتاژ کاری فرق میکنه. مثلا اگر شما 5 ولت رو بخواید برای مدار استفاده کنی، یعنی رله شما 5 ولت و این مدار قرار است با 5 ولت کار بکنه، شما میتونید مقاومت 1 کیلو اوم برای LED قرار بدین. اگر 12 ولت باشه باید این مقاومت بشه 2 کیلو اوم که نذاره LED آسیب ببینه. در حال حاضر الان این مدار ما کاملا آماده است و مداری بسیار کوچیک در اومدش. ذخیرهش میکنیم، زوم آوت میکنیم که ببینیم چیز دیگه نیست و حالا قرار هستش که مدارم رو برش بزنیم و برش روش ایجاد بکنیم. برای اینکه حالا مدار ظاهری بهترم بگیره میتونید کلا اصلا نوشته خاصی روش نذارید، مثلا این نوشته ها رو در داخل زیر قطعات مخفی بکنید که فقط مونتاژ کار بدونه که چی کار داره میکنه. این LED رو هم میتونه حالا بازم کوچیک‌تر بکنم اندازش رو، مثلا 0.5 و بچرخونم اینطوری و بیایم اینجا قرارش بدیم که ظاهر بسیار شیک داره و همونطور که هر شد فقط مونتاژ کار میدونه که چه خبره. حالا نوبت میرسه به نوشته ها، مربوط به نوشته هامون. حالا میایم اینجا و استرینگ رو انتخاب میکنیم. با 3 تا نوشته نیاز داریم. حالا میگم الان این 3 تا برای چی هستن. به این صورت همه این نوشته ها باید به رنگ زرد در بیان و این لایه رو براشون انتخاب بکنیم. تاپ اوورلی رو براش انتخاب میکنیم، هر 3 تا رو، و اندازه هاشون رو کوچیک میکنیم. البته خب اینا چون قرار هست فقط علامت باشن حالا خیلی اذیت کننده نیست. اندازه همه رو میکنیم 1 میلیمتر. میبینید خیلی اندازه کوچیکی خواهند داشت. و خب نوشته هر کدوم رو تغییر میدیم. یکیش رو میکنیم مثبت که در اینجا قرار میدیم، یکیش رو میکنیم S که در واقع اشاره به سیگنال داره، یکیش هم میکنیم G که در واقع به ما میگه که این سمت GND مدار هست که مصرف کننده یا کسی که داره مدار رو استفاده میکنه بدونه که اتصالات و ارتباطات به چه شکله. حالا قبل از اینکه برش رو انجام بدیم یک دید 3 بعدی ازش به دست میاریم و میبینیم بله مدار ما بسیار مدار شیک و تمیزی در اومده. و یه خوردم نوشته هاش رو مرتب تر بکنم توی یه ردیف قرار بگیرن. توی طراحی مدار ظاهر خیلی مهمه، خیلی ها به ظاهر اهمیت میدن و اصلا واقعا مهم هم هست. بنابراین شما هم اهمیت بدید. یه زوم آوت میکنم و شکل کلی مدار ما به این صورته. یه زوم اینم بکنم میبینی که ارتباطات و اتصالات به بهترین شکل ممکن انجام شده. و یادتون از LED رو با استفاده از تاپ لیر و وایا با هم متصل کردیم. با استفاده از وایا رفته به باتن لیر، دوباره اومده اینجا به تاپ لیر متصل شده. و اگر من بخوام مدار رو بچرخونم، نقش وایا ها رو به خوبی در اینجا میتونید ببینید این تاپ مدار هست و این باطن مدار. میبینید چجوری به هم متصل شده، خیلی شیک و تمیز اومده و وایا زیر رله قرار گرفته و اصلا مزاحمتی برای کار نداره. این شکل کلی مدار ما هستش و شما با همین تمرینی که در اینجا یاد گرفتید اگه انجام بدید به خوبی همین مدار رو خواهید توانست که طراحی بکنید. حالا مدار رو صاف دوباره قرار میدم و به حالت 2 بعدی برمیگردیم و این بار میایم برشمون رو انجام میدیم تا ببینیم مدار ما چه اندازه‌ای خواهد داشت. خب در اینجا برای برش توی سری قبلی یاد گرفتید کیپ آوت لیر رو انتخاب میکنید که در اینجا انتخاب شد. وقتی روش کلیک بکنید اینجا انتخاب میشه و بعدش میایم چیکار میکنیم؟ لاین رو انتخاب میکنیم. میایم دور تا دور مدار به این صورت لاین رو میکشیم. سعی کنید که اضافه الکی نداشته باشیم توی لاین. خب زوم میکنیم این بخش هم نیاز به یه اصلاح کوچیک داره. اینم از این. خب شکل کلی مدار ما به این اندازه در اومد. حالا اینجا که جای خالیه شما میتونید اسم برند خودتون رو، مدل رو و هر چیز دیگر رو بزنید که دوباره با استفاده از استرینگ انتخاب میشه. مثلا من در اینجا استرینگ رو انتخاب میکنم و عبارت CWS الکترونیک رو میزنم. یک فاصله هم در اینجا لازمه. خب نوعش هم که تاپ اوورلی انتخاب میکنم، اندازش رو کوچیک‌تر میکنم در اینجا 1 میل و میام اینجا قرارش میدم که در واقع برندم هم بتونم تعریف کرده باشم. یا آدرس وبسایت یا هر اسمی که شما لازم است رو میتونید در اینجا قرار بدید. حالا که محل برش رو هم انتخاب کردم، کلید شیفت رو میگیرم. اگر یادتون باشه جلسه قبل هم اینو گفتم و تمام لاین های اطراف یعنی خطوط اطراف رو انتخاب میکنم و بعدش میام تو بخش دیزاین، بورد شیپ و دیفاین بورد شیپ فرام سلکت آبجکت رو انتخاب میکنم و تمام. مدار ما برش خورد. حالا کنترل S و ذخیره‌اش میکنم و این بار میام یه دید 3 بعدی ازش میگیرم. حالا ببینیم ماژول رله ما چقدر شیک شد و چه اندازه‌ای شد. حالا اینجا هم تصویر یک ماژول رله که تو بازار هست رو هم میارم کنار این قرار میدم و مقایسه بکنید که چقدر
زیبا در اومد و دقیقاً شما همون مدار صنعتی رو ایجاد کردید. به جای این سوکت شما میتونید مثل این یکی‌ها پین بذارید، هیچ فرقی نمیکنه. ولی خب من سوکت گذاشتم که شیک‌تر و قوی‌تر باشه و این شد مدار ماژول رله ما که میبینید کاملاً حرفه‌ای هستش و شما الان دیگه میتونید ازش استفاده کنید. یک چرخش سه‌بعدی هم انجام میدید و ببینید سمت باتن لیر رو میبینید با استفاده از وایه‌ها به هم متصل شده و اینجا هم یه دونه باتن لیر داریم که همون LED رو به مقاومت متصل کرده. اینجا هم که باتن لیر و تاپ لیر که با استفاده از هم وایه‌ها متصل به سوکت هست و خب میبینید که کل مدار خوب در میاد. حالا یک نکته خیلی مهم باید عرض بکنم خدمتتون که این رو هم باید یاد بگیرید. از اونچه که این بخش رله همچنان مهمه و همونطور که گفته شد جریان و ولتاژ زیادی ازش عبور میکنه، خود این وایه ها به این صورت که قرار میگیره ممکنه یه جوری ضعف ایجاد کنه. درسته که دو تا لایه رو به هم متصل کرده، تاپ لیر و باتن لیر رو، به دلیل اینکه یک حالت حفره ایجاد شده و فضای خالی وجود داره، در واقع باز هم خودش باعث ضعف توی ترک ها میشه. برای جلوگیری از این مشکل و برای اینکه بخش ترک ها ضعیف نشن و این حالت ها جبران بشه، شما خیلی راحت میتونید داخل وایه رو، چون اصلا کلا توی طراحی مدار میتونید کار رو انجام بدید، بیاین داخل وایه ها رو، چون وایه ها دیگه قرار نیست استفاده دیگه داشته باشه، هدفش اتصال دو سمت مدار بود، برای جبران تقویت در این حال که وایه رو داشته باشید ولی این نقص هم برطرف بشه، داخلش رو پر بکنید. یعنی داخلش رو خمیر قلب باید بزنید داخل وایه ها رو، فقط برای این بخشا رو، برای چنین مداری، و بعدش بیاید با حرارت دادن کاری بکنید که اون قلب ذوب بشه و وقتی که ذوب بشه اتفاقی که میفته اینه که اون بخشا پر میشه و دیگه مثل اینه که این ترک مستقیم یه سره به هم وصلن و هیچ نوع حفره و ضعفی وجود نداره که خب با انجام این کار شما کاملا این ضعف رو میتونید جبران بکنید که بسیار بسیار مهم هستش که به این نکات ریز توجه بکنید که در اینجا خدمتتون عرض کردم. چون ما مجبور بودیم که خب از وایه استفاده بکنیم، دو سمت مدار رو به هم وصل بکنیم و این حالت وایه هم نباید باعث ضعف بشه، چون هدفمون تقویت این ترک ها بودش. این هم از بخش دیگه مدار ما و میبینید که کاملا شیک هستش و شما الان همین مدار رو به همین صورتی که در اینجا طراحی کردیم اگر بسازید کاملا به صورت صنعتی میتونید وارد بازار بکنید و ازش استفاده بکنید. ببینید ابعاد بسیار کوچیکی هم داره. این هم از مدار ما و وقتی که حالا این مدار رو شما چاپ بکنید به خوبی خواهید دید که کار میکنه و یک ماژول رله شیک رو برای خودتون ساختید. برمیگردیم به حالت دو بعدی و تو این جلسه مبحث بسیار مهمی رو یاد گرفتید و الان دیگه میدونید که ترک ها رو چطور باهاشون کار بکنید. با مبحث بسیار بسیار مهم وایه آشنا شدید و نحوه استفاده از اون رو و کاربرد وایه رو هم یاد گرفتید. هرچند که حالا رفته رفته بازم بیشتر کار میکنیم و مدارات بیشتری رو میسازیم، ولی خب اصول کلی استفاده از وایه اینه. الکی نمیخوام که بیایم خیلی خاص و خفن جلوش بدیم، کافیه به همین صورتی که در اینجا کار کردیم به صورت کاربردی عمق عمل کرد و کاربردش رو یاد بگیرید و همین اطلاعات باعث میشه که شما بتونید هر نوع مداری رو طراحی بکنید از اوتش بر بیایید. کافیه که خلاقیت بیشتری به خرج بدید و بیشتر تمرین بکنید و این تمرینات خیلی مهم هستش و اینطوری دیگه میتونید کارتون رو به خوبی پیش ببرید. و دیدید که خیلی راحت تونستیم یک مدار رو بسازیم بدون که بخوایم جامپر بزنیم، سیم کشی بخوایم داشته باشیم که ظاهر مدار رو بد بکنه و میبینید که ظاهر مدار ما هم کاملا صنعتی و قابل مقایسه با مدلی هستش که حالا توی بازار است و در اینجا هم تصویرش رو دوباره مشاهده میکنید. این از این و امیدوارم که این جلسه هم براتون مفید بوده باشه و در آخر لازمه بدونید که فایل همین جلسه هم لینک دانلود زیر ویدیو قرار گرفته که میتونید این فایل رو به خوبی دانلود بکنید و ازش استفاده کنید. یک سمت شماتیک رو داریم و یک سمت پی سی بی رو، هر دو تا فایل به صورت یک پکیج لینک دانلود زیر ویدیو قرار گرفته. این هم از این و تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.